بسم الله الرحمن الرحیم. وطندارای گل سلام. آرزو دارم که همه شما دارای صحت، سلامت، ثروت، سرمایه و سخاوتمند باشین. امروز ما مهمانای خاص و مهمانای ویژه داریم. مهمانایی داریم که شاید توفیق دعوت از اینا برای هر کس میسر نشه و خدای کریم اجالتا ایره بر ما نصیب گشتن. کسایی هستند که مرد خانواده، مرد مادر، مرد پدر، مرد خواهر و سلاحشوران زندگی، مبارزین زندگی هستند که با بالهای خیلی ضعیف اما با همت به پرواز در آمده و در مقابل مشکلات زندگی مبارزه میکنند. میخوایم که به شما اونا را به معرفی میگیرم که اینا کی هستند و ما امروز چقدر خوشبخت هستیم. به این ما را دنبال کنین. بیاین در ابتدا همراه چیریش معرفی شوین، آشنا شوین، بعد از او صحبت ها را میگذاریم در داخل با هم صحبت میکنه. مهربانی رفیقا. سلام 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 سلام. اول نام خدا نام خدا نام خدا. سلام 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 سلام. وای دختر نازنین، سلام سلام دختر قندول، خوش آمدین. خوب هستین؟ صحت خوب است؟ جان جو بخیر هستی؟ خوش آمدی. حتما مسلمان و گشنه هستی نه؟ خب دعوت ما میشین ان شاء الله امروز؟ سیس. خب بسیار ماشاءالله. آماده هستین؟ بله. آماده هستین؟ بله. مهربانی بفرمایید. دوستای عزیز، در نهایت برای شخص خودم فرصت مساعد شد که در بین موسیقی‌های معصوم گل نازنین باشم. اما قبل از اینکه همراه شخصیت‌هایشان معرفی شیم، من خودم شخصا گشنه هستم. شما گشنه هستین؟ بله. عادی جان گشنه هستین؟ خب خیلی که اول فرمایش بدیم. تشنه هستی یا گشنه؟ گشنه؟ اول تشنگی رو فرمایش میدیم، تشنگی خود رفع میکنیم، باز بعد از گشنگی را. امروز روز شما است. صحیح؟ هر چی که شما فرمایش بدین از ما پذیرفته میشه. درست؟ خب من یک سوال میکنم از عادی جان. عادی جان چند نوع غذا رو میشناسی؟ برنج، آفرین. لوبیا، آفرین. شله، آفرین. بامیه، آفرین. کدو. آفرین. از غذاهایی که عوضی باشه چی دوست داری؟ شنیدی؟ نه. نامش شنیدم. مثلا چی؟ مثلا پیزا. بسیار عالی، بسیار عالی. خب باش که از بیبی هوای نازنین بشنویم. چند نوع غذا را میشناسی؟ شله، پیزا. آها. دوست دارین امروز پیتزا بخورین؟ بسیار خوب. دوست داری چی بخورین امروز؟ پیزا. خوردی پیتزا؟ نه نخوردم، نامش شنیدم. پیتزا نخوردن اما نامش شنیدن. خدا کت بگو. پیزا رو نامش شنیدم مگم نخوردم. خب خیلی بسیار خوب. بیاین فرمایش بدیم که پیتزا بیاره. درست؟ بسیار خوب. بیاین که سوپ شروع کنیم. سوپ آورده، سوپ سرد نشه، سوپ شروع میکنیم. خب بسیار خوب. عطیه جان، تا به حال امت یک جای آمده بودی؟ هیچ وقت نامده بودی؟ هیچ وقت ندارم. آرزوی زیر داشتی که امت یک جای بیایی؟ خب خودت تا حال امت یک جای آمده بودی؟ آرزویش داشتی که بیایی؟ جای مقبول از خوبش است؟ خب به هر حالتش بیا که امرای متیولا جان صحبت کنیم. متیولا ما که بگی؟ متیولا جان پیش بگی بچیم. از پیشروی تو رستوران های مقبول که تیر می شدی چی احساس میکردی؟ چی آرزو داشتی که؟ همی آرزوی داشتیم که چه وقت داخلی رستوران بریم. یک روز داخل رستوران شدی؟ خب شریف جان چی میگه؟ شریف جان تو هم آرزو رو داشتی؟ خب ماشاءالله بسیار خوب. امروز چی احساس داری؟ امروز که آمدی چی احساس داری؟ احساس خوبش دارم. عادیه جان از پدر جان و مادر جان بگو. پدر مادر فاک کردم.
دو خواهر هستیم و دو بیادر. یک بیادر و دو خواهر هستیم. دیگه پیش زن کاکایم هستیم. اوجا اقتصاد زیاد ضعیف است. دیگه میتونه المینای مال بالو میفروشیم در روی سرک. دیگه چیزی هم نداریم که دمیجا چی کنیم. دوستان نازنین، مادر و پدر هدیه جان پیش خدای کریم رفته به حبس سپرده شده. برای تسلیت میگم پارتند نانکته بخور، خداوند همراهت باشه انشالله. از همه ما شما کرده، از همه ما که اینجا هستیم خدای کریم خودت بیشتر دوست داره. خدا کت بگو مایکه که بگی در صفر چیم بگو، از مادر جان بگو، از تعداد فامیل بگو. اما پدرم بیکار کراچیوانی میکنه. مادرم مرده، پدرم دیگه زن گرفته. در خانه چند نفر است تعداد فامیلتان؟ در خانه 10 نفر. نه مایک نزدیک بگی. چی کار میکنی بیبی هوا؟ خالتم میفروشم. خالتم میفروشی؟ خب در رزق روزتان برکت. زلگای جان، در خانه چند برادر و چند خواهر هستین؟ 2 خواهر دارم، 3 برادر هستیم. خب برادر کلانتان؟ من خودم هستم. خودت هستی؟ مسئول خانه و مصرف خانه را خودت با خودت داری؟ خدا میرونه. نانوار خانواده خود هستی؟ ماشاءالله ماشاءالله. همراه کی زندگی میکنی بچی؟ اینجا خانه بیبیم. پدر مادر در کجا هست؟ شمالی. تو تنها اینجا که پدر مادر که بیبی زندگی میکنی؟ کار چی میکنی؟ کار بوتبالشی. بوتبالشی میکنی؟ خداوند کار و بارت برکت برده. خودت نگفتی که چی میکنی؟ خودم چیز معلوم میفروشیم. معلوم میفروشی؟ خب این خوارک تسنی؟ کتازی میفروشی؟ ماشاءالله نام خدا. بعد کاکا میفروشیم. خب بسیار سمیز جان مایی که بگی؟ خب بچیم خودت کاربار چی رو میکنی؟ اول ما که پیش ازی خالتا فروشیم، سموسا فروشی میکردم. حالا پس خالتا فروشی شروع کردم. خالتا میفروشی؟ و دو سموسا فایده نمیمونده. ده یک دانه و 1 روپیه میمونده. ده 2 روپیه میمونده. پدر مادرت حیات هستن؟ پدرم فوت کردن، مادرم شکر خدا زنده است. خدا بسازه. مطلوب جان مصروف چی هستی خود؟ ما بوتل جمع میکنم. پیش از بوتل دستبندک میفروختم، فایده نمیمون. با بوتل جمع میکنیم. دمو شکر است. روز چند عاید داری؟ روز چند کار میکنی؟ 280 110 120 قیام میشه. نانآور خانواده کی است از شما؟ خانواده نیست. هستی؟ پدرم مایی بسته. خداوند در رزق روزیتان برکت بده. تنها آرزوی یک روز که از خانه بیرون میشی بر کار، آرزوی چی بیرون میشی؟ آرزوی بیرون میشیم میگم که به خداوند بر ما کمک کنه. خداوند چیز ما را تیری نبانه. خدا ما را پولدار کنه. دیگه خوراک و زنوانش نمیگرده را جور کنه. دیگه هم قسم گپا را میزنم. صبح که به خانه که میرم میگم کاش مادر میداشتم، پدر میداشتم، تاش نماز میکردم، بعد برشان یک چی میکردم که ازم خوشحال میشه، خوشحال شود. هم زن کاکم که در خانه است که کاکم میرم بسشان نماز میکنم. از سوی مکتب که میرم بسشان نماز میکنم میگم برو خوب است که هم یا کتم استگه یا نباشن کتکی باشیم. سمیز جان، شب که خانه میری با آرزوی چی میری خانه؟ با آرزو میرم خانه که مادرم پیشم خوش باشه، خفه نباشه که نگویش در این وقت شب کجا بود. وقت من میرم خانه که مادرم تنها است. مادرم یک بیادره که دارم خاله.
امو آرزویی که صبح از خانه میبروی با امیدش میبروی امو رو برآورده میسازی شب با دست پر طرف خانه میری بخیر شکر خدا دیگه هر چی که خدا خواست ماشاءالله خواست خداست صبحی که من خانه میم اول دوستای مادرم من چی میکنم میم مرا دعا بده که من برم در کارم بخیر چی آرزو داری که در جوانی چگونه یک زندگی داشته باشی؟ زندگی دارم که امرای مادرم باشم امرای پدرم باشم خوش باشم نام خدا از لحاظ اقتصادی مال دارایی چه رقم یک زندگی رو میخوایی؟ میخوایم آرامی باشه در یک خانگک داشته باشی یک موترک داشته باشی بله. ها؟ بله هم یک آرزو رو داری؟ آه خب یارو میفهمی که چگونه به دست میاد؟ نه اول خو همیشه باید از خداوند کریم بخوایم بله دوم باید زحمت بکشیم و درس بخوانیم تحصیل بکنیم در پهلوی از کار بکنیم پدر مادر ما از ما راضی باشه و بی زحمت راحت نیست باشیم درست و این آرزو رو همیشه از خداوند کریم بخوای و انشالله که خداوند هم برات میرسونه دوستای گرامی عزیزایی را که شما دیدین مردای هر خانواده‌ای را که شما دیدین در واقع اینا کسایی هستند که نیم روز کار میکنن و نیم روز تحصیل و تعلیم میکنن امروز خواستیم که برای اینا یک تجربه جدید شده باشه آوردیم در رستورانتی که ممکن هر روز از پیشروی چنین رستوران ها تیر میشن و آرزوی از را داشته باشن که داخل چنین رستوران ها شود اما درسته اما فقط میخوایم یک چیز برای عزیز تو یادآور شوم که شما اگر آرزوی از را دارین همیشه داخل چنین رستوران ها نان بخورین در آینده همچنان در چنین رستوران ها کار کنین مالک همون یک رستوران باشین یگانه راهش چی است؟ قلم است. آفرین یگانه راهش قلم است. شما باید درس بخوانین زحمت بکشین در پهلوی از اینکه کار میکنین تا بتونین به آرزوهایتان برسین. اداره محترم بنیاد خیری امید حیات به خاطر تشویق از اطفال نازنین یک بسته از تعلیمی را در نظر گرفتن که شامل کتابچه و قلم و یک جوره بود بسیار مقبول یک دانه بیک برای مکتبشان است. قابل یاددانی میدانم که این اطفال نازنین تمامشان مکتبی هستند اما درست حتما وعده دادین که ما مکتبم میخوانیم و در مکتبم هستین درست ماشاءالله بسیار خوب
عدیه جان بیک بدل هستن قلم و کاغذ همچنان انشالله استفاده میکنی بیک بدل کلتان هستن بوتکا بدلتان هستن بیکاتان در پشتان کنی دوستای نهایت عزیز اگر کسایی که سخاوتمند هستن علاقمند هستن و میخواین که با چنین اطفال خیابانی که هم زحمت میکشن و هم کار میکنن اگر میخواین امرایشان در تحصیل از اینا هزینه تحصیلشان بردارن و امرایشان کمک کنه اداره محترم بنیاد خیری امید حیات در این کار انشالله صادقانه در خدمتشان خواهد بود و امانت برای هر یک خانواده از اینا خواهیم رساند. شما را به الله کریم و رحیم میسپارم تا برنامه آینده. الله نگهدار همه با شما.